سلام به کانال یوتیوب ما خوش آمدین. امیدوارم از دیدن ویدیو امروزی لذت ببرین. فکر میکنی دنیا را خوب میشناسی؟ پس آماده باش، چون امروز میخوایم 5 حقیقت را ببینیم که آنقدر عجیبند که بعضی ها باور نمیکنند واقعی باشند. از بارانی که حیوانات از آسمان میریزد تا جایی که زمان در آن کندتر میگذرد. و حقیقت آخر شاید نگاهت به دنیا را کاملا تغییر دهد. باران حیوانات. آیا باورت میشه بعضی اوقات از آسمان ماهی ببارد؟ در بعضی کشورها مثل هندوراس مردم ادعا میکنند بعد از طوفان ناگهان صدها ماهی روی زمین پیدا می شود. دانشمندان میگویند احتمالاً گردبادهای قوی حیوانات کوچک را از دریا یا رودخانه بلند میکنند و کیلومترها دورتر پرتاب میکنند. اما نکته عجیب اینجاست این اتفاق آنقدر تکرار شده که بعضی مردم برایش جشن سالانه میگیرند. تصور کن از خانه بیرون شوی و ببینی به جای باران ماهی از آسمان میبارد. جایی که خورشید غروب نمیکند. در بعضی قسمت‌های نروژ خورشید تا چند ماه غروب نمیکند. این پدیده به خورشید نیمه شب معروف است. یعنی ساعت 2 شب بیرون را نگاه کنی هنوز مثل روز روشن می باشد. مردم آنجا گاه دچار مشکل خواب می شوند چون مغز انسان عادت دارد شب تاریک باشد. در فضا قد انسان بلندتر می شود. وقتی فضانوردها به فضا می روند قدشان چند سانتی متر بلندتر می شود. حالا چرا؟ چون روی زمین جاذبه به ستون فقرات ما کم فشار می آورد، اما در فضا جاذبه تقریبا هیچ وجود ندارد و مهره‌های کمر بازتر می شود. بعضی فضانوردها حتی تا 5 سانتی متر بلندتر شدند. ولی خبر بد این است که وقت دوباره به زمین برگردند قدشان دوباره عادی می شود. یعنی فضا تنها جایی است که می توانی بدون ورزش ناگهان قد بلندتر شوی. کند شدن زمان. این یک شبیه فیلم‌های علمی تخیلی است، اما کاملا واقعی است. طبق نظریه آلبرت انیشتین زمان همیشه با یک سرعت نمی‌گذرد. اگر نزدیک جسم با جاذبه خیلی قوی باشی زمان برای تو کندتر می شود. مثلا اگر کسی نزدیک یک سیاه‌چاله باشد شاید برای او فقط 1 ساعت بگذرد، اما روی زمین چند سال می‌گذرد. حتی ماهواره‌های GPS هم باید این اختلاف زمان را حساب کنند وگرنه نقشه‌ها اشتباه می‌شوند. یعنی همین حالا زمان برای همه آدم‌ها دقیقاً یکسان نمی‌گذرد. بدن انسان در تاریکی شروع به دیدن چیزهای عجیب می‌کند. اگر انسان مدت طولانی در تاریکی کامل بماند، مغز شروع می‌کند تصویر سازی کند. بعضی افراد صداهای عجیب میشنوند یا سایه‌هایی می‌بینند که وجود ندارند. دانشمندان میگویند مغز انسان به دریافت اطلاعات عادت دارد. وقتی هیچ نوری نباشد، مغز خودش شروع به ساختن تصویر می‌کند. به همین دلیل بعضی افراد در جاهای کاملا تاریک احساس می‌کنند کسی آنها را نگاه دارد. و راستش شاید برای همین تاریکی همیشه برای انسان ترسناک بوده. تشکر از اینکه ویدیو مرا تماشا کردین. لطفا لایک، شیر، کامنت فراموش نشه. همچنان کانال مرا سابسکرایب کنین، زنگوله کنار هم فشار بدین تا ویدیو بعدی. بدرود.